این که شماره سعیده، ولی سعید چرا داره به تو زنگ میزنه؟ آره سعید داره بهم زنگ میزنه. واقعا چرا داره به من زنگ میزنه؟ یه لحظه وایسا، میذارم روی اسپیکر. بذار ببینم چی میگه. بله جناب شاه دومات، چرا این وقت شب به من زنگ زدی؟ دستت خورده و اشتباهی شماره گرفتی؟ راستش میخوام درباره یه چیزی باهات صحبت کنم. با من صحبت کنی؟ خانومت اینجا ترگل برگل منتظرت نشسته، بعد تو به من زنگ میزنی؟ میشه به زهرا بگی که امشب من نمیتونم بیام؟ چرا خودت زنگ نمیزنی و بهش بگی؟ آره اینطوری هم میشه، اما نمیخواستم خودم مستقیم بهش بگم، اینطوری دلش میشکنه. ازش معذرت بخواه، از قول من به شب بخیر بگو که فردا میبینمش. خداحافظ. امشب نمیاد.